گنجشک که دایم با خدا صحبت میکرد. روز فرا رسید که گنجشک با خدا دیگر صحبت نکرد. این حالت چند روز ادامه یافت. فرشتگان از خداوند پرسیدند چرا این پرنده با تو صحبت نمی کند؟ خداوند متعال فرمود ناگزیر است روز می آید بجز من کسی ندارد که شکایت کند. روز گنجشک بر شاخه درخت نشسته بود. فرشتگان به او می نگریستند اما پرنده سکوت اختیار نموده بود. خداوند متعال فرمود بگو آن چی است؟ کی سینه‌ات را رنجانید؟ گنجشک گفت لانه خرد داشتم، پناهگاهی من بود و تو آن را از من گرفتی. ای پروردگار، چرا طوفان را فرستادی؟ پرنده گریه نمود. خاموشی همه جای را فرا گرفت. خداوند متعال فرمود مار به سوی لانه تو روان بود. تو خواب بودی، پس به باد فرمان دادم که لانت را چپه کند. تو بیدار شوی و پرواز کنی. من چند بلا را از تو نگاه داشتم. اشک در چشمان گنجشک جمع شد. گریه‌اش آسمان را فرا گرفت و گفت چقدر شیرین هستی ای خدای من. غمگین مشو اگر خدا تو را از کاری که دوست نمی‌داری باز می‌دارد. اگر می‌دانستی که خدا کارهای تو را چگونه اداره می‌کند، دلت از عشق خدا آب می‌شد.